بیننده های خوب و نازنین یوتیوب چینل هنرهای دستی نلیا، سلام به همگیتان. خدا کنه که صحتمند و آرام باشین در هر کجایی که زندگی میکنین و خوش آمدین به ویدیوی جدید من. در این ویدیو یک دیزاین خاص و یک دیزاین بسیار آسان را من به شما عزیزان میدوزم. یک دیزاین خامک سر جالی است که شما میتونین حتی ای را در 1.5 یا 2 روز بدوزین و یک دوخت بسیار اضطراری است. کسایی که میخواین زود یک چیز را به خود بدوزن و یا کسایی که مثل خودم دوختای ظریف و کم بسیار دوست دارن. یک دوخت بسیار ظریف و مقبول است که ما اینجا از دوخت برگ شروع کردیم. از اولش 2 تار گرفتیم و بعد همه نیمی برگه که میبینین 5 دوخت است و ای هم 5 دوخت است دیگه که در برگ دومی وصل میکنه می دوخت. خب در اینجا هم 5 دوخت است و اولی که شروع میکنم از 2 تار بالای سوزن میگیرم شروع میکنم. خب این دوخت برگ بسیار آسان است. عزیزایی که میخواین دوخت مکمل ای دیزاین مقبول خامک ببینن، ویدیو را تا آخر ببینید و ببینید که ایره ما چطور دوختیم و به چی دوختیم.
خب خانم های عزیز و کسایی که میبینن این دخت مقبوله، این دخت ما تمام شد. به همین سادگی بسیار یک دخت ظریف است که ما ایره دختیم و کسایی که دوست دارن سرچادرشان بگیرن، حتی پاچه شلوارشان بگیرن و دور دامن آستین بگیرن. بسیار یک دخت ظریف و آسان است که شما میتونین ایره به بسیار زودی ایره بدوزین. ما خودیم این دخته فقط در ظرف 2 روز دوختیم با تمام مسئولیت های دیگه که دارم. و این دخت مقبوله ما برای شلوار دخترانه دوختیم خودیم. شما میتونین که ایره سر هر نوع دستوزی خامک دان استفاده کنین. منتظر ویدیوهای بعدی ما باز باشین. باز نمونه های جدید ظریف و مقبول میارم. دوستای عزیز و کسایی که بیننده هستن لطفا این ویدیو را لایک کنید و ویدیو را شیر کنید با دوستایتان. و کسایی که نو آمدن سابسکرایب کنن این چینل. تشکر از همگی.